در این جلسه میخوایم با همدیگه رمپ رو با فلور ترسیم کنیم. پس در ادامه با من همراه باشید. سلام دوستان، من الهام کیانی هستم با کانال یوتیوب الهام آرکندک با شما همراهم. در جلسه گذشته آموزش ترسیم رمپ به کمک آپشن رمپ رو داشتیم. در این جلسه میخوام رمپ رو به کمک فلور ترسیم کنم. سابسکرایب فراموش نشه، نوتیفیکیشنتون رو اکتیو کنید که هیچ آموزش رو از دست ندین. بدون معطلی بیشتر بریم وارد رویت بشیم و آموزش امروز رو شروع کنیم. خب دوستان، پروژه جدید باز کردم. در جلسه گذشته ما گزینه رمپ رو آموزش دادیم، ولی ترسیم رمپ با کمک ابزار رمپ در رویت یه سری محدودیت هایی داره که ما نمیتونیم رمپ چند اسلوپه داشته باشیم، نمیتونیم در رمپ اون لایه بندی داشته باشیم. پس به کمک فلور ما میخوایم رمپمون رو ترسیم کنیم و تمام این مشکلات رو در این ترسیم رمپ برطرف کنیم. کافیه بزنیم روی فلور. خب یه مستطیل پیک میکنیم و شروع به ترسیم رمپمون میکنیم. برای ترسیم رمپ یه فرمول بهتون یاد دادم برای محاسبه طول رمپ. طول رمپ رو چجوری حساب میکردیم؟ ارتفاع لول رو، ارتفاع یک طبقه رو که رمپ قرار بود بهش برسه رو به سانتیمتر تقسیم بر عدد درصد رمپ میکردیم که ارتفاع هر طبقه ما 360 بود، میشه 360 سانتی متر تقسیم بر 15 که میشه 24 متر. پس طولمون رو 24 در نظر میگیریم. عرضمون رو مثلا بذاریم اینا 24، عرضمون هم 3 در نظر میگیریم. خب فینیش رو میزنیم. یه الیویشن رو من باز کنم، الیویشن نورس میذارم روی حالت ریالستیک. الان فلور دقیقاً بر روی لول 1 قرار داره و هیچ شباهتی به رمپ نداره. کاری که ما میخوایم بکنیم اینه، اگه به خاطر داشته باشید در جلسات آموزش فلور من اسلوپ رو بهتون آموزش دادم. اگر ندیدید ببینید حتما که کمک میکنه در ترسیم رمپ بهتون. فلور رو انتخاب میکنیم، مودیفای ساب الیمنت رو میزنیم. همون قرار از لول 1 شروع شه به لول 2 ختم شه. پس در ابتدای رمپ باید اسلوپمون روی 0 و 0 باشه که الان هست و اسلوپ انتهای رمپ باید روی ارتفاع لول 2 باشه، یعنی 360. اینتر رو میزنیم. حالا وارد نورس میشیم. اگزیت رو میزنیم، از حالت ترسیمه، از حالت اسلوپ خارج بشه. از لول 1 شروع شد به لول 2 ختم شد به صورت 3D. این هم از رمپمون. برای مشخص کردن اسلوپ این رمپ کافیه به لول 1 بریم، از اینجا انوتیت رو بزنیم. اینجا یه گزینه‌ای داریم به اسم اسپات اسلوپ. وقتی روش کلیک کنیم و بیایم روی رمپ قرار بگیریم، اسلوپمون رو بهمون نشون میده. یه کلیک میکنیم بر روی رمپ. الان نوشته 150 تقسیم بر 1000. به خاطر اینکه این رو به درصد تبدیل کنیم باید یونیت ستاپش رو تغییر بدیم. کافیه که این ارو رو، اسلوپ ارو رو انتخاب کنیم، وارد ادیت تایپش بشیم و از اینجا در قسمت یونیت فرمت بیایم فرمتش رو تغییر بدیم، بذاریم روی پرسنتیج و این هم میتونه راوندینگش رو بذاریم رو همون 0 باشه و یونیت سیمبولش رو هم بذاریم روی درصد. اوکی، اپلای. اوکی، اسلوپ رو هم مشخص کردیم. همونطور که در جلسه گذشته گفتم، مسیر رمپ برخلاف مسیر پله است و اسلوپ از بالا به پایین نشون داده میشه، از پایین به بالا نشون داده نمیشه. همونطور که دیدین تگ رمپ در قسمت پایین رمپ قرار داشت. پس این رو به خاطر داشته باشید که جهت اسلوپ رمپ از بالا به پایینه.
خب دوستان ما میتونیم رمپ رو به صورت چند اسلوپ هم ترسیم کنیم. اگر رمپ چند اسلوپه داشتیم فقط به کمک فلور میتونیم ترسیم کنیم. دوباره فلور رو میزنم، یه مستطیل پیک میکنم و اینجا مستطیلم رو ترسیم میکنم. 24 متر و اصلا همین 4 باشه. اوکی. فینیش رو میزنم و کافیه که فلور رو انتخاب کنم و وارد مودیفای سام الیمنت بشم. برای اینکه بتونیم یه قسمت از رمپ رو شیب متفاوت بدیم کافیه ات اسپلیت لاین رو بزنیم. یه اسپلیت لاین مثلا تا اینجا اضافه کنیم. اینجا میگیم از 0 شروع شه. دوباره انتخابش میکنم، مودیفای ساب الیمنت رو میزنم اینجا که اسپلیت لاینمون روی 0 درسته، از 0 شروع شده از لول 1. این رو میذارم روی 80 سانت 2 60. اوکی بریم وارد الیویشنمون شیم. ببین دقیقاً تا اینجا شیب یه مقدار تندتر اومده بالا تا به ارتفاع 80 سانت رسیده و از اینجا شیبمون دوباره تغییر کرده که این تغییر شیب رو میتونیم با کمک اسلوپ هم اثبات اسلوپ هم ببینیم. وارد انوتیت میشیم، اثبات اسلوپ رو میزنیم. اینجا نشون میده که شیب ما 19% بوده و بعد رسیده به 14%. اون قسمت ابتدایی که با شیب بیشتری جلو رفتیم، گفتیم تا ارتفاع 80 سانت بیاد، با شیب 19% اومده و از اینجا به بعد با شیب 14% تا انتها رفته. میبینید تا انتها اینجا میتونیم قرار بدیم. مزیت دیگه ای که ترسیم رمپ به کمک فلور داره اینه که شما میتونید لایه بندی متفاوتی بهش بدید. کافیه که رمپتون رو انتخاب کنید و وارد ادیت تایپ بشید، دوپلیکیت بگیرید و وارد استراکچرش بشید و بهش لایه های مختلف بدید. خب میگیم این لایه میانیش رو بذاریم روی ارث. اوکی. حالا اینجا یه لایه اضافه کنیم. کانکریت. اوکی مثلا 10 سانت. دوباره یه لایه دیگه اضافه کنیم. این رو بذاریم روی فینیش 2، دوباره اینم فینیش 2، این رو مثلا استون بذاریم. نداریم کرییت میکنیم، کرییت نیو متریال رو میزنیم، رینیم رو میزنیم و استون بهش نسبت میدیم و وارد asset میشیم و یه استون پیدا میکنیم. استون رو تایپ میکنیم، اینتر میزنیم تا سرچ کنه و از اینجا یه دونه متریال استون انتخاب میکنیم و بهش نسبت میدیم. اپلای. اوکی و این هم میذاریم روی 5 سانت. اوکی میکنیم، اپلای میکنیم، اوکی میکنیم و وارد 3D که بشیم میبینید که متریالمون کامل تغییر کرده و اگر یه سکشن از رمپمون بگیریم ریالستیک بذاریم، رو حالت میدیوم میذارم. ببینید رمپمون رو کاملا به صورت لایه بندی شده در اینجا داریم. خب دوستان اینم از پایان جلسه دوم مربوط به ترسیم رمپ. به کمک فلور تونستیم رمپ رو ترسیم کنیم و با ساب الیمنت بهش
اسلوپ دادیم و اینکه از قسمت انوتیشن ها به رمپمون اسلوپ بدیم و تنظیمات مربوط به اسلوپ رو انجام دادیم. مرسی بچه‌ها تا این لحظه همراه من بودید. اگر این ویدیو براتون مفید بود لایک کنین، برای دوستان مهندستون شیر کنین. اگر سوالی داشتید حتما کامنت کنین، پاسخگو هستم. پیروز و موفق باشید. خدا نگهدار.